دوستان سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. من مهسا یعقوبی هستم، مدرس زبان کره‌ای و قراره که توی این ویدیو با هم دیگه ادامه الفبای زبان کره‌ای رو یاد بگیریم. اگر بچه‌ها ویدیوهای قبلی کانال رو دیده باشین، ما توی ویدیوهای قبلی با هم دیگه حروف صدادار زبان کره‌ای رو یاد گرفتیم و توی این ویدیو می‌خوایم بریم سراغ حروف بی صدا. حروف بی صدا اگر یادتون باشه گفتیم اون حروفی هستن که هیچ آوایی از خودشون ندارن، یعنی مثل ا، او اینها نیستن و آوا ندارن. مثلا چه چیزایی؟ مثلا ک، ت، مثل همین حروف توی زبان فارسی یا بی، سی، دی توی زبان انگلیسی. اینها حروف بی صدا هستن. خب من میام بچه‌ها 19 تا حرف بی صدایی که برامون باقی مونده و باید یادش بگیریم و میام توی 3 تا دسته قرارش میدم: حروف بی صدای ساده، حروف بی صدای مشدد و حروف بی صدای دوقلو. میام اینا رو 3 دسته میکنم که راحت‌تر یادشون بگیریم و توی این ویدیو حروف بی صدای ساده رو با هم دیگه میخونیم. توی ویدیوهای بعدی حروف بی صدای مشدد و دوقلو رو با هم دیگه یاد میگیریم. یه نکته ای رو که قبل از اینکه ما شروع بکنیم و حروف بی صدا رو با هم دیگه یاد بگیریم باید در موردش بدونین این هستش که بچه‌ها من موقعی که میخوام حروف بی صدا رو الان بهتون بگم یه سری جاها میگم این اگر اول قرار گرفت این صدا رو میده، اگر وسط قرار گرفت این صدا رو میده. این همچین چیزایی رو زیاد قراره بشنویم. قبل از هر چیزی که بخوایم شروع بکنیم بریم ببینیم که من منظورم از اول و وسط و آخر چی هستش. با یه کلمه مثال میزنم. بچه‌ها این کلمه رو زیاد شنیدین. آنیون، توی آنیون هسه‌یا زیاد شنیدین. حالا خودش رو به شکل تکی یا توی ترکیب آنیون هسه‌یا به معنی سلام، خدافظ. آنیون. به این کلمه دقت کنین بچه‌ها. اولین حرفی که من توی این کلمه دارم این دایره هست که بهش میگیم این. جلوتر میخونیم. این اولین چیزی که من توی این کلمه دارم. هر وقت هر حرفی توی این جایگاه قرار گرفت، اول یک کلمه یا اول یه هجایی قرار گرفته بود، من بهش میگم اول کلمه. درست شد؟ پس این دایره شد اول. این نیان رو ببینیم بچه‌ها. نیانگ. من یه حرف بی صدا دارم که تو هجا دومی این کلمه من قرار گرفته. هر وقت هر حرف بی صدایی تو هجای دوم کلمه بود، تو هجای سوم کلمه بود، تو هجای چهارم کلمه بود، بستگی داره چند تا هجا باشه چیزی که داریم مینویسیم، اول نبود، خب بهش میگیم وسط کلمه. وسط کلمه. پس اینگ اوله اما نیون وسط کلمه است. اما 2 تا حرف بی صدای دیگه ما تو این کلمه داریم. این نیونی که اینجا میبینیم و نیانگ، این دایره‌ای که این پایین قرار گرفته. هر وقت هر حرف بی صدایی تو این جایگاهی بهش میگیم جایگاه پچیم، این زیر قرار گرفته بود. حالا میخواد هجای اول باشه، میخواد هجای دوم باشه، واسه ما فرقی نداره. این زیر قرار گرفته بود، ما بهش میگیم آخر یا پچیم. درست شد؟ پس از الان به بعد وقتی من میخوام حروف بی صدا رو بهتون بگم میگم این اگر اول بود این صدا رو میده، اگر وسط بود این صدا رو میده، اگر آخر بود این صدا رو میده. ما میدونیم که داستانش چیه. بیایم با هم دیگه این کلمه رو چک بکنیم. 안녕하세요. 안녕하세요. سلام. من براتون توضیح بدم بیشتر دستمون بیاد. حرف اول ما چیه؟ همین اینگ اول. نیون توی نیانگ. نیون توی نیانگ. هیت توی ها، شیت توی سه و این توی یا. اینا همگی میشن وسط کلمه چون اول نیستن دیگه. حالا ان، نیون توی ان، نیانگ، این توی نیانگ. این 2 تا هجای آخر هستن، پچیمن. دستمون اومد. خب بریم که حروف رو با هم دیگه شروع بکنیم. خب بریم سراغ اولین حرف بی صدایی که می‌خوایم با هم دیگه یادش بگیریم. این حرفی که بچه‌ها دارین می‌بینین اسمش هست کیاک. من اسم حروف رو بچه‌ها بهتون میگم اما حالا یاد گرفتنش خیلی مهم نیست فعلا، من برای آموزش دارم بهتون میگم. این حرف اسمش هست کیاک و به این شکل نوشته میشه. یه خط کوچیک صاف از چپ به راست میکشیم و بدون اینکه دستمون رو از صفحه جدا بکنیم از بالا به پایین ادامه میدیم. توی یه سری از فونت ها و یه سری از شرایط این خط پایینش یه مقدار کج به سمت داخل هم دیده میشه. اگر دیدین تعجب نکنیم، 2 مدلش هست. خب اما این
این حرف بچه صداش چیه؟ چه صدایی داره؟ اگه من اینو نوشتم چه صدایی ازش باید تلفظش بکنم ازش بشنوم؟ این یا صدای که داره یا صدای گ داره. بستگی داره که کجا قرار گرفته باشه. این حرف رو بچه اگر ما اول کلمه یا اول یه هجایی داشته باشیم صدای که داره، مثلا این هجا رو میتونیم بخونیم کیاک ترکیب شده با حرف صدا داره ا، میخونمش کا. دیدین؟ یه هجا دارم اولش یه کیاک دارم پس صدای که ازش میخونم کا. یا این یکی رو ببین بچه ها، کیاک ترکیب شده با ای کی، کیاک ترکیب شده با او کو. اما اگر که این کیاگی که من دارم وسط کلمه قرار گرفته باشه صدای گ میده، صدای گ میده. مثلا این کلمه رو ببین بچه ها، کوگی، کوگی. یک کیاک دارم اول کلمه که داره کیاک خونده میشه چون اوله، و یک کیاک دارم وسط کلمه داره گ خونده میشه چون وسطه. کوگی به معنی گوشت. پس اینم از حرف اولمون. بریم سراغ حرف بعدی تگد. این حرف رو بچه ها ببینین، این که داریم میبینین اسمش هست تگد و این شکلی نوشته میشه که ما یه خط صاف کوتاه از چپ به راست میکشیم، بعد میریم اولش از بالا به پایین و چپ به راست ادامهش میدیم. به این شکل نوشته میشه. خب چه صدایی داره تگد بچه ها؟ تگد یا صدای ت داره یا صدای د داره. کی وقتی که اول کلمه قرار گرفته باشه یا اول یه هجایی قرار گرفته باشه صدای ت میده. مثلا تا، تگد ترکیبش با ا میشه تا. اما اگر همین حرف بیاد وسط کلمه قرار بگیره صداش میشه د. مثلا پادا، این دریا، پا دا. من اون تایی که داشتم الان وسط کلمه قرار گرفته پس من دیگه نمیتونم ت بخونمش، صداش میشه د. اوکی؟ هم کیاک هم تگد بچه ها اگر تو جایگاه سوم پچیم قرار بگیرن صداشون متفاوت میشه که اینا رو توی ویدئویی که در مورد پچیم کلا جدا براتون درست میکنم کامل توضیحش رو میدم. بریم سراغ حرف بعدیمون نین. نین این حرف که میبینید این شکلی نوشته میشه از بالا به پایین یه خط میکشیم و از چپ به راست ادامهش میدیم بدون اینکه دستمون از قلم جدا بکنیم و خب کارمون خیلی راحته. با این حرف همیشه صدای نمیده، همیشه صدای نمیده. این کلمه رو ببینیم بچه ها، نونا. نونا فکر میکنم زیاد شنیده باشینش تو فیلم و سریال های مختلف. یعنی خواهر بزرگتر برای پسرها، این پسر خواهر بزرگترشون رو نونا صدا میکنن. یه نین دارم توی هجای اول که با او ترکیب شده میشه نو و یه نین دارم که با ا ترکیب شده که میخونمش نه. پس چه اول بود چه وسط بود صداش نه هست، نونا. حتی اگر تو جایگاه پچیم هم بود بازم صداش نین هستش. مثلا نون به معنی چشم یا برف. یه نین اول دارم نه، یه نین آخر دارم نه، نون. حرف بعدی میم. میم همونطور که میبینید شکل یه مربعه. ما چجوری مینویسیمش بچه ها؟ یه خط کوتاه بالا به پایین میکشیم، بعد از اولش یه خط کوتاه از چپ به راست میکشیم بدون اینکه دستمون از قلم جدا بکنیم و بالا به پایین ادامه میدیم. بعد میایم از پایین چپ به راست این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنیم. همینطوری تون یه مربع ننویسین بچه، دقیقا با همین ترتیب ادامه بدین. اوکیه؟ خب حالا این حرف صداش چجوریه؟ این هم زورین نین کارمون رو خیلی راحت کرده. همیشه صدای م میده بچه ها، م. مثلا ماری. ماری میم ترکیب شده با او و ریل و ای که الان جلوتر ریل رو با هم دیگه میخونیم ماری. این حرف اگر وسط اومد یا اگر آخر اومدن باز صداش م هست. مثلا این کلمه رو ببینید اما. اما اما تو پچیم قرار گرفته جایگاه آخر صدای م داره. ما وسط کلمه است و صدای م داره. ماری اما. خب بریم سراغ حرف بعدیمون ریل. نحوه نوشتنش بچه ها این حرف به این شکله که ما یه خط صاف از چپ به راست میکشیم و از بالا به پایین ادامهش میدیم. بعد دوباره میایم یه خط دیگه از چپ به راست میکشیم این شکلی و دوباره میایم یه خط صاف از بالا به پایین میکشیم و از چپ به راست ادامهش میدیم. توی 3 تا حرکت من میتونم این حرف رو بنویسم ریل. خب 3 تا نکته در مورد این حرف میخوام بهتون بگم که در مورد اینکه چه صدایی دارن کامل متوجهش بشین. نکته اول،
اگر این حرف بچه ها وسط یک کلمه قرار گرفته باشه صدای ر میده. اگر وسط یک کلمه قرار گرفته باشه صدای ر میده. مثلا این کلمه رو ببینیم بچه ها. کرو. کیاب ترکیب شده با ا، ریل ترکیب شده با او. ریل وسط کلمه است و صدای ر میده. کرو. اوکیه؟ و نکته بعدی، این حرف اگر تو جایگاه پچیم آخر قرار گرفته باشه بچه ها همیشه صدای ل میده. مثلا تل. این کلمه رو ببینین، من یه تگود دارم که اول کلمه است صدای ت میده، ترکیب شده با ا و آخرش هم یه ریل دارم، صداش رو میخونم ل. تل به معنی ماه. یا کلمه بعدی البا. البا. ال. این ترکیب شده با ا و ریل هم داخل پچیمش قرار گرفته و با که میخونیم این حروف بی صدای دیگر رو. و نکته بعدی بچه ها، گفتیم اگر وسط باشه صدای ر، اگر آخر باشه صدای ل میده، اما اگر اول باشه چه صدایی میده؟ بچه ها اگر اول بیاد میتونه صدای ر داشته باشه، میتونه صدای ل داشته باشه. یا ر یا ل. مثلا این کلمه رو ببینیم بچه ها، من میخونمش رامیان، میتونم بخونمش لامیان به معنی نودل. رامیان یا لامیان. خیلی وقتا من میتونم وقتی که ریل اول کلمه میاد یا ر یا ل بخونمش، اما اگر شما میخواین بدونید که من نمیدونم کدومو بخونم بیشتر ر بخونین، مگر اینکه توی توضیحات کلمه تاکید کرده باشه این ریل باید اینجا ل خونده بشه. مثلا کلمه لوشیا، کشور روسیه، ما نمیخونیمش روشیا، میگیم لوشیا. پس شما بیشتر وقتا 90% مواقع با خیال راحت این رو اگر اول بود صدای ر بخونین، مگر اینکه توی توضیحاتش یا تلفظی که دارین از حالا مدرس یا هر چیزی که دارین میشنوین شنیدین بیاد این رو ل بخونه. خب بریم سراغ حرف بی صدای بعدیمون. این حرفی که دارین میبینین بچه ها اسمش هست پیپ که به این شکل نوشته میشه. من یه خط صاف از بالا به پایین میکشم، یه خط صاف موازیش رو به روش میکشم از بالا به پایین و بعد میام اینجا یه خط صاف افقی از چپ به راست میکشم و خط اول رو به دوم وصل میکنم. دوباره پایین خط سوم یه خط افقی دیگه میکشم و دوباره خط اول و دوم با هم دیگه وصل میکنم. خب اما این حرف پیاب چه صدایی داره؟ بچه این حرف میتونه صدای پ داشته باشه، میتونه صدای ب داشته باشه، دقیقا مثل حروف قبلی که تا الان با هم دیگه خوندیمش. اگر که این حرف اول یه هجا یا اول یه کلمه بود بچه صدای پ میده. مثلا پیپ ترکیب شده با ای، من میخونمش پی. چرا؟ چون اول هجاست. پی به معنی بارون. یا مثلا پینو، یه کلمه دارم که پیپ اولشه، میخونمش پ. پینو به معنی صابون. اما اگر پیپ وسط کلمه باشه بچه صداش هست ب. مثلا نابی. نین ترکیب شده با آنا، پیپ ترکیب شده با ای بی. نابی. ب میخونم چون وسطه، دیگه نمیگم ناپی، میگم نابی. یا نمیگم بینو، میگم پینو. باید به جایگاهش بچه ها دقت بکنیم. خب بریم سراغ حرف بی صدای بعدیمون. این حرفی که دارین میبینید بچه ها اسمش هست شیاد. شیاد چه شکلی نوشته میشه؟ من یه خط از بالا به پایین میکشم و این شکلی هلال به سمت بیرون ادامش میدم. دوباره میرم از جای اول یه خط دیگه از بالا به پایین میکشم و به شکل هلال به بیرون ادامش میدم. به این حرف میگیم شید. اما بچه ها این حرف چه صدایی داره؟ ما تا الان میگفتیم که این حرف این صدا رو داره، یا مثلا این حرف اگر اینجا قرار بگیره این صدا رو میده، اینجا قرار بگیره این صدا رو میده. اما شید یکم متفاوته و بستگی داره که ما چه حرف صداداری اضافه بکنیم به این حرف بی صدامون. با توجه به اون حرف صدادار صدای شید ما تغییر پیدا میکنه. شید میتونه صدای ش داشته باشه، میتونه صدای س داشته باشه، بستگی داره که چه حرف صداداری بهش اضافه بشه. با هم دیگه چک بکنیم بچه ها. اگر من یه شید داشته باشم، حرف صداداری که بهش اضافه میکنم ا، او، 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 یا بقیه حروف صدادار ترکیبی به جز حرف صدادار ترکیبی او و ای بهش اضافه بشه،
صدای س داره. این شکلی سا، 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 سو، س یا تا به این شکل. اما اگر من این شیوت رو داشته باشم و حروف صدادار یا، یو، ای و حرف صدادار ترکیب او و ای بهش اضافه بشه صدای ش میده. این شکلی شا، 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 شو، شی، شی. درست شد؟ پس این حرفی که من دارم بستگی داره که چه حرف صداداری بهش اضافه بشه. با توجه به اون حرف صداداری که بهش اضافه شده صداش متفاوت تلفظ میشه، یا س یا ش. مثلا این کلمه رو ببینیم بچه ها، کاسو، کاسو که ترکیب شده با آ، کاش یه ترکیب شده با او، دسته اول صدای س میده، کاسو. کلمه بعدی رو ببینیم بچه ها، شیسو، شیسا شیه ترکیب شده با ای، صدای ش میده و سا شیه ترکیب شده با او، صدای س میده، شیسا. خب بریم سراغ آخرین حرف بی صدایی که میخوایم توی این ویدیو با هم دیگه یادش بگیریم بچه ها. حرف اینگ هستش. این حرفی که داریم میبینین به شکل یک دایره هستش، بهش میگیم اینگ و فقط کافیه که ما یه دایره بکشیم با این زاویه. خب بچه نگاه کنین، اینگ توی دو تا جایگاه میتونه نوشته شده باشه، یا در کنار حروف صدادار، حالا جایگاهش مهم نیست، اول کلمه، وسط کلمه، فرقی نداره، یا در جایگاه پچیم قرار میگیره که توی این شرایط دو تا صدای متفاوت داره. حالت اول رو توضیح میدم براتون. اگر اینگ در کنار یک حرف صدادار قرار بگیره بچه ها، خودش هیچ صدایی نداره و کل هجایی که میسازه همون صدای حرف صداداریه که بهش اضافه شده. یعنی چی؟ با چند تا مثال با هم دیگه بریم جلو. اینگ اگر بیاد با ا ترکیب بشه، کل این هجا رو من میخونم ا، همون حرف صداداری که بهش اضافه شده. اینگ اگر بیاد با یو ترکیب بشه، این هجا رو من کلا میخونم یو. میبینید خود اینگ صدایی نداره، چیزی که داریم کلا میخونیم همون صدای حرف صداداری که بهش اضافه شده. چند تا کلمه با هم ببینیم. اویو، اویو. اینگ در ترکیب با او. اینگ در ترکیب با یو. اویو یعنی شیر، شیری که میخوریم. یا یک کلمه دیگه، آی، آی. اینگ در ترکیب با ا. اینگ در ترکیب با ای یعنی بچه. خب اما اگر بچه ها اینگ بیاد و توی پچیم قرار بگیره، صداش هست انگ که این رو کامل بچه تو بخش پچیم ها توضیحش رو میدم. الان نمیخوام مثالی براش بگم یا توضیح بدم، یه خورده ویدیومون طولانی میشه. توی بخش پچیم ها کامل در موردش صحبت میکنیم. خب بریم سراغ حرف بعدیمون چیه؟ این حرفی که دارین توی تصویر میبینین و به این شکل نوشته میشه که ما اول از همه یه خط کوتاه از چپ به راست میکشیم و از بالا به پایین به شکل کج به سمت چپ ادامه میدیم و میایم پایین، یه چیزی مثل کیاگ کج. بعد از وسط خطمون یه خط کج به این شکل به سمت بیرون به سمت راست یه خط کوتاه بهش اضافه میکنیم. یه حالت دیگه که ما میتونیم این حرف رو بنویسیم اینه که یه خط صاف افقی بکشیم و پایینش دو تا خط کج از مرکزیتش یه دونه به سمت چپ و یه دونه به سمت راست بکشیم. بستگی داره که چجوری بخوایم بنویسیم، فرقی نمیکنه، استایل‌های مختلف، فونت‌های مختلف. حالت اولی که بهتون گفتم برای دستخط راحت تره. خب این حرف بچه‌ها چه صدایی داره؟ یا صدای چ داره یا صدای ج داره. پس یا چه یا ج. چجوری؟ اگر این حرف رو ما اول هجای کلمه داشته باشیم صدای چه میده؟ مثلا این کلمه رو ببینیم بچه‌ها، چیگو. یه چی دارم که اول کلمه است ترکیب شده با ای، پس صدای چه میده؟ چی. و بعد یک کیاک دارم که ترکیب شده با او، کو یا
گو باید بخونمش چون وسط هجا صدای گو میده. چیگو یعنی زمین، کره زمین. حالا گفتیم اگر همین حرف وسط کلمه بود، وسط یه عبارتی بود، صدای ج میده. مثلا این کلمه رو ببینین، پاجی، پاجی. پیاپ رو دارم ترکیب شده با ا، اول کلمه صدای پ میده پا، و چیت رو دارم ترکیب شده با ای، وسط کلمه صدای ج میده جی، پاجی. این حرف بچه‌ها اگر که توی جایگاه سوم، تو جایگاه پچیم قرار بگیره، صداش متفاوته که توی پارت پچیم ها کامل در موردش صحبت میکنیم. خب توی این ویدیو ما با هم دیگه حروف بی صدا رو یاد گرفتیم. 8 تا از حروف بی صدا رو یاد گرفتیم. هنوز بقیه‌شون مونده که توی ویدیوهای بعدی با هم دیگه کامل میخونیمش. حتما بچه‌ها اینایی که براتون گفتم رو کامل تمرین بکنین. اگر که سوالی داشتین حتما برام توی کامنت ها بنویسین، کامل جوابش رو بهتون میدم، و تمرینایی هم که توی لینکش رو داخل کپشن میذارم رو حتما بچه‌ها دانلود بکنین و انجام بدین، و منتظر ویدیوهای بعدی باشین. انیام.